سرمون دردی ما لورل کباب، سرمون دردمون کباب بخریم، ناراحت بیم کباب بخریم، خوشحال بیم کباب بخریم، مریض بیم کباب بزنیم، اشتها نشته بیم میگیم یه سیخ کبابی بزن تا بخریم. مخصوصا اگر پیجگر بود بریم که یه پیجگر لوری بزنیم. چی بدرون سنگ داخل شه چه سنگ کلیه دوریه خیلی بزرگه فقیر سی چشیه به دست این سنگ بگی تا بینام یه سنگ منشنی؟ نه یه سنگ نهشت پاچ سیخ دله نه باید تونده بود فعلا بلشون الان كنت Ready?